از اون طرف بیحاله، تب داره، تو لب داره میسوزه، نانه داره بلند بشه. اما در من گفت حیفه، بذار درم مسجد تا منبر امیرالمؤمنین علی. تو خونه بودم، تب داشتم میسوختم، به دلم افتاد حضرت فرمودن ما اراده کردیم، من علی خواستم که تو بیایی و من علی خواستم که تو خوب شوی. یعنی فکر نکنیم اگر الان من و شما تو این مجلس آمدیم شرکت کرده ایم خودمون با پای خودمون اومدیم، نه والله اینطور نیست. حضرات سید الشهدا آقامون ابی عبدالله، مادرشون زهرا، پدرشون امیرالمؤمنین اسم تک تک من شما رو نوشتن. فلانه بیاد مطهر ابی عبدالله بر فرازنی شروع میکرد قرآن خوندن، اینا رو رسول میکرد تا رسیدن به شام. وقتی رسیدن به شام مروان اومد جلوتر، رسید پیش یزید الان که تو شام رسوا بشی، خود دودمان پدر جد و آبادت همه رسوا بشن، چه خبره چی شده؟ هر جا گفتیم که اینا یه مش خارجی هست، سر حسین شروع کرده قرآن خوندن. دلاتون اینجا باشه. یزید یه فکری کرد، گفت من میدونم چیکار کنم با این مردم شام. گفت چیکار میخوای بکنی؟ گفت کاری میکنم که وقتی سر حسین بالای نی قرآن میخونه، به جایی که مردم شیوه رو زاری کنم سنگ بردارم. ولجل العين سجايبه زينب تروين وتنايدي أخويا ويا روحي الهايدي يا حسين ومصابر يا أخويا واسوي عيني يا حسين ومصابر أخويا الدهر صابيني يا حسين ومصابر يا حسين يا ذكرك بطل لساني يا حسين ومصابر جيحي صايب دفترك عنوانه يا حسين ومصابر وزينب تروين وتنايدي موقعي القمه ای کربلا تو با دل زینب چه کرده ای؟ آنچه نکرده اهل مدینه تو کرده ای. او را که نور چشم علی بود و فاطمه کشتی میان قدرگه و پای القمه. او از مدینه
کن چرا فتا به دریبان دردم سنگ از روی بام ای حسین جان ای حسین جان بر روی نیزه بر روی نیزه رأس حسینم حسینی عشق غم ریزد از هر دو عینم بر روی نیزه رأس حسینم عشق غم ریزد بودم توی شهر شام آقامو میخوام سنگ از روی بام ای حسین جان ای حسین جان ای پدر جان ماه تابان ای پدر جان ماه تابان دخترت از بهر تو چشم انتظاره دیده گریان سینه سوزان از برای دیدن تو بیقرار دخترانه کوفه و شام دخترانه کوفه و شام میزنن طعنه که این بابا نداره قلب من از هجر تو شد پاره بابا به مویت میزنم بوسه بابا به رویت میزنم شانه بابا به مویت میزنم بولم گشت مشتعل هستم از رویت خجل ای حسین جان ای حسین بر روی نیزه بر روی نیزه رأس حسینم عشق غم از دو عینم بر روی نیزه واکفنا یا قاضی الحاجات ويا كافي المهمات إنك على كل شيء قدير اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج